قسمت مستند گرگ‌های ماقبل تاریخی. در دورانی که زمین از برف و یخ پوشیده شده بود، شکارچیان قدرتمند و بیرحمی در میان سایه‌ها کمین کرده بودند. اونا موجوداتی بودند که حتی قدرتمندترین گیاهخوارها ازشون وحشت داشتند. یکی از همین شکارچیان بیرحم گرگ‌های وحشتناک بودند. شکارچیانی که با آرواره‌های قدرتمندشون تاریخ رو به لرزه درآوردند. اما چی به سر این شکارچیان اومد؟ چرا دیگه زوزه‌های اونها رو نمیشنویم؟ یا واقعا اونا منقرض شدن یا چیزی بیشتری از اونا توی دل تاریخ پنهان شده؟ آیا انسان‌ها در این انقراض نقشی داشتند یا طبیعت بیرحم خودش حکم نهایی انقراض رو صادر کرد؟ امروز قرار داخل این مستند رازهایی که درباره گرگ‌های ماقبل تاریخی در دل تاریخ مخفی شدن رو بشنوید. در این مسیر مهمان ما باشید تا سفری به دنیای این موجودات افسانه‌ای داشته باشیم. ارائه شده توسط کانال یوتیوب آنچه گذشت. برای فهمیدن این که گرگ‌های وحشتناک چطور به یکی از ترسناکترین شکارچیان تبدیل شده بودند، باید به گذشته‌شون نگاه کنیم. این موجودات به نام علمی کنیس دایروس شناخته میشن، ولی ریشه‌هایشون خیلی بیشتر از اون چیزی که فکرشو میکنید به گذشته برمیگرده. گرگ‌ها جزو خانواده کندایی هستند که شامل سگ‌ها، شغال‌ها و راسوها میشه. این خانواده حدود 34 میلیون سال پیش از یک جد مشترک به وجود اومدند. اما گرگ‌های وحشتناک یا همون گرگ‌های ماقبل تاریخی دقیقاً از گرگ‌های خاکستری امروزی تکامل پیدا کردند. یعنی از جدشون. و یه جورای جدشون با هم یکی بوده و با هم خانواده هستند. ولی گرگ‌های وحشتناک از گرگ‌های امروزی بزرگتر بودند. بدن‌های سنگین‌تر و آرواره‌های قوی‌تری داشتند. این گرگ‌ها نه تنها در شکار ماهر بودند، بلکه به عنوان یکی از بزرگترین شکارچیان دوران عصر یخبندان شناخته می‌شدند که به اونها این امکان رو میداد تا هر حیوان عظیم الجثه‌ای مثل گاومیش‌ها و حتی ماموت‌ها رو شکار کنند. حالا بیاین راجع به آناتومی این موجودات با هم بیشتر صحبت کنیم. قد یک گرگ وحشتناک بالغ حدود 75 تا 85 سانتی متر بوده و به طور میانگین وزنشون هم به 55 تا 80 کیلو میرسید و طولشون هم به 1.5 تا 1 متر و 80. حالا تصور کنید که یک گرگ با قدی نزدیک به 80 سانتی متر و وزنی متوسط 70 کیلو که خیلی بزرگتر و قدرتمندتر از گرگ‌های امروزی بوده. اما چیزی که اون رو متمایزتر می‌کرد فک‌های فوق‌العاده قوی و دندون‌های بزرگش بوده که در ادامه راجبش با هم بیشتر صحبت می‌کنیم. این موجودات با استفاده از فکشون میتونستند با فشار بیش از 1500 کیلوگرم هر استخوانی رو خورد کنند. این قدرت با استفاده از ساختار بی‌نظیر دندون‌هاشون به وجود اومده بود. و این موجودات با استفاده از دندون‌های تیز و بزرگی که داشتند به راحتی هر حیوان عظیم و جثه‌ای رو شکار می‌کردند. اما این قدرت وحشتناک فقط برای دفاع شکار نبود، بلکه به اونها این امکان رو میداد تا در مقابل رقبا از خود دفاع کنن یا اینکه توی گله‌هاشون سلطه‌گری کنن. آرواره‌های گرگ‌های ماقبل تاریخی مثل سلاحی تو دستای یه شکارچی ماهر بود که برای مثال به اونها اجازه اینو میداد تا زنجیره غذایی طبیعت خود را کنترل کنند. برای مثال با هر گازی که از جاهای حساس یه حیوان میگرفتند میتونستند به راحتی اونو از پا در بیارن و براشون فرقی نمیکرد که شکار مورد نظرشون بزرگ باشه یا کوچیک. گرگ‌های وحشتناک، شکارچیان قدرتمند عصر یخبندان. این موجودات صبح خودشون رو با زوزه‌های دست جمعی آغاز می‌کردند. زوزه‌هایی که پیام اتحاد و قدرت گله رو منتقل می‌کنه. این گرگ‌ها در گله‌های منظم زندگی می‌کردند، جایی که هر عضو گله از توله گرفته تا رهبر وظیفه مشخصی داشتند. گله‌های این موجودات به صورت هماهنگ با هم حرکت می‌کردند و همیشه در جستجوی شکار بودند. طبق اطلاعاتی که از این موجودات داریم فهمیدیم که همکاری اونها در شکار بی‌نقص بوده. اونا با استفاده از دقت و سرعت و گله‌ای که داشتن یک طعمه بزرگی مثل گاومیش یا گوزن رو محاصره می‌کردند و به راحتی از پا درش می‌آوردند و بعد از شکار غذا میان اعضای گله تقسیم می‌شد
در حالت عادی اغلباً توله‌ها همیشه در اولویت بودند و زودتر غذا می‌خوردند. گرگ‌های ماقبل تاریخی در دوران عصر یخبندان که تقریباً 125,000 تا 10,000 سال پیش بود زندگی می‌کردند. اون دوران با سرمای شدید و گسترش یخچال‌های طبیعی همراه بود که به ایجاد زیستگاه‌های منحصر به فردی کمک می‌کرد که گرگ‌های اون زمان عمدتاً در مناطق باز و سرد مثل دشت‌های یخزده یا جنگل‌های پوشیده از برف توی آمریکای شمالی یا بخش‌هایی از آمریکای جنوبی زندگی می‌کردند. اون مکان‌ها در اون زمان از رژیم غذایی خوبی برخوردار بودند و حیوانات زیادی در اون زمان زندگی می‌کردند که کمی قبلم گفتم که گرگ‌های ماقبل تاریخی با استفاده از گله‌هاشون میتونستن به غذاهای زیادی دسترسی پیدا کنن. و چیزی که خیلی پرسیده میشه اینه که اونا چطور تو اون زمان که سرمای وحشتناک دوام میآوردن. اونا دارای پوستای ضخیم و بدن قدرتمندی بودن که به اونها کمک میکرد در برابر سرمای طاقت فرسای اون زمان دوام بیارن که به طور خیلی ساده بگم بدنشون با اون مکان سازگاری داشت. این شکارچیان بیره عاشق شکارهای بزرگ بودند. برای مثال لیست منوی غذاشون ماموت‌های جوون یا گوزن‌های غول‌پیکر بوده و حتی بوفالوهای عظیم الجثه. و همونطور هم که میدونیم این گرگ‌ها به تنهایی شکار نمی‌کردند، بلکه در گروه‌های بزرگ با همکاری و هماهنگی شگفت‌انگیزی که داشتند طعمه‌ها رو از هر طرف محاصره می‌کردند. ابتدا ضعیف‌ترین یا آسیب‌پذیرترین عضو گله رو شناسایی می‌کردند و بعد با سرعت و قدرت حمله می‌کردند. دندون‌های قدرتمند و فک‌های آهنین اونها به راحتی هر استخوان هر طعمه‌ای رو خورد می‌کردند و حتی مغز استخوان که منبع انرژی فوق‌العاده‌ای بود از دست این گرگ‌ها در امان نبود. به طور ساده بخوام بگم حتی داخل استخوان رو هم می‌خوردن. دیگه خودتون هم تصور کنید دیگه چقدر بی‌رحم بودن. ولی تو سرمای طاقت فرسای اون زمان اونا مجبور بودن که از این استراتژی استفاده کنن وگرنه خودشون از گرسنگی می‌مردن. در دوران عصر یخبندان گرگ‌های ماقبل تاریخی در رأس هرم غذایی قرار داشتند. یعنی شکارچیانی بودند که هیچ دشمن طبیعی نداشتند. تصور کنید که یک اکوسیستم وسیع و سرد که در اونجا گله‌های گرگ‌های غول‌پیکر فرمانروایی مطلقی داشتند. اونها با شکار حیوانات بزرگی انرژی لازم رو برای بقا تامین می‌کردند. اما این تنها یکی از بخش‌های این موجودات هستش. گرگ‌های وحشتناک نه تنها شکارچیان ماهری بودند، بلکه نقش کلیدی در تعادل اکوسیستم داشتند. برای مثال با شکار حیوانات ضعیف و بیمار به حفظ سلامتی گله‌ها و گونه‌ها کمک می‌کردند. ولی همه چیز جوری نبود که گرگ‌های وحشتناک بخوان به طور راحت و آزادانه در عصر یخبندان زندگی کنند. شاید رقابت شدیدی که با شیرهای آمریکایی یا خرسای عظیم الجثه داشتند زندگی رو کمی واسهشون سخت‌تر می‌کرد. ولی در کل میشه گفت که اونا شرایط خوبی برای بقا داشتند، ولی با این حال بازم منقرض شدند که در ادامه ویدیو دلایلش رو میگم. در عصر یخبندان گرگ‌های وحشتناک تنها شکارچیان قوی اونجا نبودند و رقبای زیادی داشتند، مثل شیرهای آمریکایی یا ببرهای دندان خنجری که با دندون‌های کشنده‌وارشون یا با جثه‌های عظیمی که داشتن به راحتی طعمه‌های مشترک اونها رو شکار می‌کردند. گاهی اوقات احتمال داشته که رقبای گرگ‌های وحشتناک بهشون حمله کنند و غذاهاشون رو بدزدند. و از طرفی هم انسان‌های اولیه با ابزارهای سنگی و شکارهای گروهی نه تنها طعمه‌های گرگ‌ها رو می‌گرفتند، بلکه گاهی اوقات خود گرگ‌ها رو هم شکار می‌کردند. این رقابت دائمی برای غذا و قلمرو زندگی رو برای گرگ‌های وحشتناک سخت‌تر کرده بود. دنیای اونها جایی بود که فقط قوی‌ترین و سازگارترین ها زنده می‌موندند. و تنها نقطه قوت این موجودات این بود که اونا با گله‌ای که داشتن و همکاری‌هایی که انجام می‌دادند میتونستن به شکارهای زیادی دسترسی پیدا کنند. وگرنه اونا به تنهایی قطعاً توی اون شرایط می‌مردند. گرگ‌های وحشتناک و انسان‌های اولیه هر دوشون شکارچیان ماهری توی دنیای عصر یخبندان بودند. گاهی انسان‌ها و گرگ‌ها در شکارهای بزرگ به طور غیر مستقیم به هم کمک می‌کردند. مثلا گرگ‌ها با دنبال کردن و آسیب زدن به طعمه‌ها ضعیفشون می‌کردند و بعدا که انسان‌ها همون طعمه‌ها رو می‌دیدن با ابزاراشون کارو تموم می‌کردند. اما این رابطه همیشه دوستانه نبود. انسان‌ها رقبای بزرگی برای گرگ‌ها بودند، چون هم طعمه‌ها رو شکار می‌کردند و هم قلمرو گرگ‌ها رو تصاحب می‌کردند.
با پیشرفت انسان‌ها، گرگ‌های وحشتناک کمتر طعمه پیدا می‌کردند و همین باعث شده بود که فشار بیشتری برای بقا داشته باشند. در نهایت انسان‌ها با تغییر محیط و شکار گسترده به طور غیر مستقیم به انقراض این شکارچیان افسانه‌ای کمک کردند و باعث بانی این انقراض شدند. گرگ‌های وحشتناک به خاطر بدشانسی‌هایی که آوردند به سرنوشت انقراض دچار شدند. وقتی عصر یخبندان تموم شد، آب و هوای زمین تغییر کرد و بسیاری از طعمه‌های بزرگشون مثل ماموت‌ها و گوزن‌های غول‌پیکر از بین رفتند. همونطور هم که می‌دونیم اونها برای شکار حیوانات کوچیک طراحی نشده بودند و نمیتونستن به راحتی رژیم غذاییشون رو تغییر بدن. تو همون بازه زمانی بود که گرگ‌های خاکستری امروزی با انعطاف بیشتر و شکار حیوانات کوچیک تونستن جایگزین گرگ‌های وحشتناک بشن. و در کنار همه اینها گرگ‌های ماقبل تاریخی با رقابتی که با انسان‌ها داشتند به اونا ضربه زیادی زد. انسان‌ها نه تنها غذاهای مشابه اونها رو شکار می‌کردند، بلکه با تسلط بر محیط قلمروی گرگ‌ها رو هم کمتر می‌کردند. در نهایت تغییرات محیطی، کمبود غذا و رقابت با گونه‌های دیگه باعث شد که این شکارچیان قدرتمند از صحنه طبیعت پاک بشن و به تاریخ بپیوندن. سوالی که خیلی پرسیده میشه اینه که چرا گرگ‌های امروزی زنده موندن و گرگ‌های ماقبل تاریخی یا همون گرگ‌های وحشتناک منقرض شدن. همونطور که میدونیم گرگ‌های مدرن امروزی چون انعطاف پذیرتر بودن میتونستن از طعمه‌های کوچکتری تغذیه کنن و سریعتر خودشون رو با تغییرات محیطی وقف بدن. اما گرگ‌های وحشتناک تخصص زیادی در شکار حیوانات بزرگ داشتن. وقتی که عصر یخبندان تموم شد و طعمه‌های بزرگشون منقرض شدن و بعدش اونا نتونستن خودشون رو با شرایط جدید وقف بدن. و تو همون بازه زمانی بود که گرگ‌های امروزی با رژیم غذایی جدیدی که به دست آورده بودند باعث شده بود که بتونن توانایی زندگی توی محیط‌های مختلف رو به دست بیارن. و برای همینه که امروز ما گرگ‌های خاکستری رو توی مستندها و جنگل‌ها می‌بینیم. امیدوارم تونسته باشم توی این مستند شما رو به طور کامل با این موجودات افسانه‌ای آشنا کرده باشم. داستان زندگی گرگ‌های وحشتناک نشون دهنده اینه که همیشه طبیعت در حال تغییر هستش و تنها کسانی که باهاش سازگار بشن میتونن زنده بمونن. از همراهی شما در این سفر به گذشته سپاسگزارم. اگر از این ماجرا لذت بردید خوشحال میشم نظرات و سوالاتتون رو با ما به اشتراک بگذارید. و با لایک کردن این ویدیو و سابسکرایب کردن کانال ما میتونید بیشترین حمایت رو از ما بکنید. و تا دیدار بعدی مراقب خودتون و طبیعت اطرافتون باشید.